من اگر روزی شود نقاش این دنیا شوم، من اگر روزی شود نقاش این دنیا شوم، این جهان را عاری از هر غصه و غم میکشم. بهر دلها مهربانی، بیقراری یکدلی، هر دلی را در کنار شاخه گل میکشم، هر دلی را در کنار شاخه گل میکشم. عرض سلام و خسته نباشید خدمت مدیر گرامی، استادان عزیز و شما دانشجویان علم و معرفت. بنده مریم نظری، متعلم صنف سوم، اجازه میخواهم تا شعر را برای شما خوبان به دکلمه گیرم. یکی در گوشه‌ای میگفت مردم پیر گردیدم، یکی در گوشه‌ای میگفت مردم پیر گردیدم، دیگر از کار این مردم خدایا سیر گردیدم. به هر کس مهر و دل دادم، ز خود دلگیر گردیدم. تو میگفتی که رحمانی، پناه مستمندانی، بیا ای مهربان دلهای تنها را تماشا کن. جوانان را درون کوچه ها بیکاره میبینم، جوانان را درون کوچه ها بیکاره میبینم. به هر گوشه کناری کودک بیچاره میبینم. دل تنگ پدرها را ز غم صد پاره میبینم. تو ای آن که ز خیر و شر ز هرچه هست بالاتر، تو ای آن که ز خیر و شر ز هرچه هست بالاتر، بیا اینک دم سیل غم ما را تماشا کن. یکی از جا نمیخیزد که من مرد خدا هستم، یکی از جا نمیخیزد که من مرد خدا هستم. یکی در گوشه خواند که من مشکل گشا هستم، سپس آن دیگری گوید به هر دردی دوا هستم. در اینجا روبهان شاهند، غزالان در غم و آهند، بیا مرغان خونین پر و صحرا را تماشا کن. به هر جا بنگری بینی یتیمی اشک میریزد، به هر جا بنگری بینی یتیمی اشک میریزد. به هر دم ناله خود را به حلقومی بیاویزد، و دادی از گلوی خشک از این ویرا نمیخیزد. تو گفتی دردمندان را طبیبی مهربان هستم، دم حال دل زنها را تماشا کن. اگر گویم کریمی ظلم بر بیچاره یعنی چه؟ اگر گویم کریمی ظلم بر بیچاره یعنی چه؟ اگر گویم نعیمی این همه آواره یعنی چه؟ اگر گویم غفوری سفره ها صد پاره یعنی چه؟ تو گفتی باغ زیبا را همیشه باغبان هستم، دمی ای باغبان پژمرده گلها را تماشا کن. به اشک افتادم ای یارب، به اشک افتادم ای یارب، ادب از خود رها کردم. تو دریایی و من قطره، در آن دریا شنا کردم. وفا کردی به من یارا، وفا کردی به من یارا، به تو اما جفا کردم. من دیوانه مسکین پشیمانم خطا کردم. بیا در چشم من یارب، تو دریا را تماشا کن. بیا در چشم من یارب، تو دریا را تماشا کن. سپاس.